1979 in a horrendous firefight with alien human type, whatever you want to call them. And I was one of the survivors. 66 Secret Service agents, FBI and the like, Black Berets died in that firefight. Basically what had occurred was that we surprised a whole under-mountain base of existing. This is David Brinkley in the radar room at Washington National Airport. On these radar screens last Saturday, they saw something strange and unusual and at the moment unexplainable. It was not an airplane, it was not a cloud, nobody knows what it was. خطی دور تا دور کره زمین کشیده شده که توش عجیب ترین وقایع رخ میدن. یکی از این وقایع دیده شدن تعداد زیادی سفینه فضاییه. روز 21 آگوست 2011 یه زلزله 5.3 ریشتری توی ترینیداد کلرادو اومد. کمتر از 12 ساعت بعدش توی ویرجینیا یه زلزله 5.8 ریشتری اومد. با اینکه کانونای این دوتا زلزله 2300 کیلومتر با هم فاصله داشتن، تقریبا دقیقاً روی عرض جغرافیایی 37 درجه اتفاق افتادن. به خاطر همین چاکسوکاسکی معاون سابق شهردار شروع کرد به بررسی این اتفاقات. به کمک خواهرش که از اعضای موفانه از ایالت میسوری شروع کردن و تحقیقاتشون رو گسترش دادن. این اتفاقات عجیب همیشه دوروبر عرض جغرافیایی 37 درجه اتفاق می افتادن.